آمریکا در فکر تصاحب حق حاکمیتی ایران در تنگه هرمزه. آیا آمریکا میتونه این کارو کنه؟ آیا واقعیت داره که ما ایرانی ها به دست خودمون داریم این ضربه رو به خودمون میزنیم و این کار رو انجام میدیم و تمام این حقوق ممکنه با یک اشتباه نه چندان غیر عادی بلکه تکراری به دست دشمن بسپاریم؟ تا انتها با ما همراه باشید. لطفاً ویدیو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. ممنونم. به نام خدا. سلام عرض ادب دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. خیلی خوش آمدید. با تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. تو این تحلیل میخوایم درباره یک موضوع بسیار مهم و البته تکراری صحبت کنیم. اونم اینه که ممکنه با یک اشتباه غیر عادی که نه تکراری و عادی حق خودمون رو در تنگی هرمز و حتی حق غنیسازی خودمون رو تو بخش غیر نظامی برای 10-15 سال دیگه دو دستی تقدیم آمریکایی‌ها کنیم، اورانیوم رو دوباره خارج کنیم و یک برجام به شدت بدتر از برجام دو رو رقم بزنیم. این برنامه‌ای هست که آمریکایی‌ها در نظر دارن، خصوصا تیم مقابل تیم ترامپ، یعنی کانون قدرت ترامپ پنتاگون، نه کانون قدرت هیلاری سیا، که دوست دارن دوباره یک برجام دوباره رو رقم بزنن و حتی برجام قبلی رو در ابعاد بسیار گسترده‌تر احیا کنن و اونو به جون مردم ما بندازن. برنامه چیه؟ برنامه اینه که حمله کردن به کشور ما، نتونستن جواب بگیرن، توسط نیابتی هاشون مثل اسرائیل شکست خوردن. بعدش رفتن و گفتن دیگه حمله نمی کنیم، مذاکره میکنیم. برای بار دوم وسط مذاکره خود آمریکا و متحدانش با ایران حمله کردن. ایران با 10 میلیارد دلار بودجه نظامی در مقابل 1500 میلیارد دلار بودجه نظامی آمریکا متحدانش تونست پیروز بشه، تو دهن اینها بزنه و بیا تنگه هرمز رو ببنده، بگه از این به بعد اگر خواستید رد بشی باید عوارض بدید، پول چای بدید، بیمه بدید، مهم نیست، باید حق ما رو بدید، باید بیاید. 10 تا شرط رهبر انقلاب تعیین کرد همون اوایلی که اینا گفتن می‌خوایم اینو مذاکره کنیم، که اون خطوط قرمز ایران بود. اما با توجه به اون سابقه‌ای که ما، یعنی سیاسیون ما، تو بخش برجام داشتن و امثال برجام‌ها و عشق مذاکره که تو جون یه سری از این افراد هست، ولکنشون نیست، خواب مذاکره با آمریکا رو می‌بینن اینها، ممکنه هر لحظه این اتفاق تکرار شه. برنامه چیه؟ برنامه اینه که آمریکایی‌ها میخوان با دست خودمون حقوقی که در جنگ به دست آوردیم از همون بگیرن و به اسم قانون به خورد خودمون بدن. قضیه چیه که اعلام کردن آقا بیاین یه توافق کنیم، برای اینکه ما تضمین بدیم به شما حمله نمیشه، در این توافق معتبره، ببریمش در شورای امنیت، اونو قطعنامه‌اش کنیم. مثل 2231 برجام میشه بگن قفل کردن امکانات امنیتی و نظامی و حالا هسته‌ای کشور. توی برجام همین کار اتفاق افتاد دیگه. خائنانه رفتن برجام رو تصویب کردن، 10 سال کشور رو به قهقرا بردن، آمریکا ازش خارج شد. آقایون میگفتن نه آمریکا که مهم نیست، اروپایی‌ها هستن. همونایی که میگفتن دنیا یک کت خدا داره به اسم آمریکا، باید بریم سراغ کت خدا، اون موقع میگفتن نه آمریکایی‌ها که دیگه مهم نیستن، که اروپا هم هست. و مطمئن باشید اگه اروپا هم خارج میشد، اینها خودشون و خیالات ذهن بیمارشون همچنان در برجام میموندن. و دیدید که هر بلایی که فکر کنید سر ایران آوردن، هر تحریمی وضع کردن، همه خطوط خودش رو شکستن، ایران یک طرفه در برجام موند. با اینکه حالا برجام تموم شده و اون گندش داره پاک میشه از کشور، الان دوباره بحث اینه که بیایید در قبال مذاکره با آمریکا بریم اینو قانونش کنیم، در شورای امنیت تصویبش کنیم. اونم چیه؟ چیزایی که الان آمریکایی‌ها دارن اعلام میکنن که ایران حق نداره تنگه هرمز رو دیگه ببنده، اینو باید قانونی بشه. خب این اتفاق خیلی بده، ما رفتیم به زور در جنگ این امتیازات اونها به دست آوردیم. مجلس میخواست تصویب کنه که تنگه هرمز و گرفتن عوارض ازش جزء قوانین بشه، قانونی بشه. آقای قالیباف مجلس رو بست به بهانه‌ای که نه مجلس در خطر بستش. 2 ماه بعد از مذاکره اون آتش بسش هم که تمام شد باز نکرد، یه جلسه باز کرد، رفت رأی گیری کرد که خودش دوباره بشه رئیس مجلس، دوباره درشو بست و اومد بیرون. در صورتی که نماینده‌ها دارن میگن آقا ما میریم تو کمیسیون، میایم، مشکلی نداریم، فقط صحنه علنی نمیذاره برگزار بشه. جالب اینه که خود آقای قالیباف جزو مذاکره کننده ها هست و ما امیدواریم این اتفاق نیفته، اشتباه باشه این حرفی که آمریکایی‌ها دارن میزنن که برن میگن آقا تنگه هرمز ما حقی روش نداریم. حالا 4 تا کنوانسیون مسخره هم که حتی ایران عضوش نیست و میخوان مطرح کنن، حالا اینو ببرن تو شورای امنیت مثل برجام یه قطعنامه 2231 تصویب کنن و بکنن تو پاچه ملت. ما میگیم انشالله که اینجوری نباشه. بالاخره یه فرقی بین سردار قالیباف با آقای جواد ظریف باید باشه یا نباشه.
بالاخره دوتا که یکی نیستن، با هم فرق دارن دیگه. این خیلی مهمه، بعد اینو در نظر بگیرید. بحث دیگر هم اینه که این قطعنامه‌ها که تو شورای امنیت تصویب میشه دیگه تو کشور میکننش مبنای قانونگذاری در کشور ما، مثل برجام. یعنی عملا بعدش میان به جایی میرسن که مجلس هم بیاد اینو تصویب کنه که آقا ما حق نداری تنگ هرمز رو ببندی. دقت فرمودید چی شده؟ حالا از جایی که ما اومدیم تنگی هرمز رو در جنگ به عنوان یک ابزار قدرت گرفتیم و میخواستیم ازش درآمدزایی کنیم در بعد از آتش بس، میخوان کاری کنن که نه تنها بشه اونو ببندیم و ابزار بشه درآمدزایی داشته باشیم، که دیگه به عنوان ابزار قدرت ایران هم تا ابد مطرح نباشه. یعنی اگه فردا جنگ شد ایران بخواد بره اینو ببنده، تمام شورای امنیت اینا بر اساس اون قطعنامه میان میگن تو داری خیانت میکنی. الان نمیتونن بگن، الان ایران جزء کنوانسیون اون دریاها و اون آبهای چیز نیست و جزء حوزه آبی خودش محسوب میشه. بین ایران و قطر عمان میتونن با هم دیگه ببندن این مسئله رو، مال بحث خلیج فارس. به همین دلیله که نمیتونه اجماع تشکیل بده آمریکا. اما اگر بره تو شورای امنیت و تصویب بشه، میشه یک اجماع علیه ایران. با دست خودمون یه تیر تو پای خودمون زدیم که خیلی هم بدتر از یه تیر تو پای خودمونه. و امیدوارم که این آقایون این اشتباه رو نکنن. این اشتباه سهوی نیست، یک اشتباه عمدی و یک خیانت به کشوره. اصلا شک نداشته باشه، هیچ چیزی جز خیانت نمیتونه باشه که آدم بره با دست خودش امتیازی که تو جنگ به دست آورد و به دشمن بده و کاری کنه که نظامی ها دیگه نتونن از این ابزار قدرت استفاده کنن. مگه شوخی برداره عزیز من؟ دیگه برجام نیست که بگیم آقا یه اورانیوم غنی شده بود و آمریکا حساس بود و ما بعد میرفتیم مذاکره. نه، این تو جنگ اومدیم گرفتیم، به ما حمله کردن، تمام شروط زیر پاش گذاشته، 2 بار وسط مذاکره به ما حمله، که بعد چیکار کنه دیگه؟ بعد چیکار کنه که آقایون بفهمن که نمیفهمن؟ بهانه‌شون اینه که ما برای اینکه تضمین بگیریم آمریکا بار سوم به ما حمله نمیکنه، میریم شورای امنیت اینو تصویبش میکنه. خب حماقت شما دیگه بهانه داشتن نداری که آقا مگه آمریکا بخواد کاری کنه کاری به شورای امنیت داره؟ مگه گفت گرینلند رو میخوام بگیرم، رفت سراغ ونزوئلا، رئیس جمهور قانونیشو دزدید، شورای امنیت تونست کاری کنه؟ اسرائیل همه کار کرد، شورای امنیت دست بهش داد. شورای امنیت ابزاری است فقط برای محدود کردن ایران و امثال ایران، کسایی که مقابل قدرتی مثل آمریکا میخوان بایستن و تمام. فکر نکنید چین و روسیه میاد به تو میکنه، خیر. توی خاطرات مقامات روسی و حتی الان ایرانیا برید ببینید، زمان برجام وزیر امور خارجه روسیه داشت با ظریف داشت با وزیر امور خارجه روسی دعوا میکرد، بحث میکرد. خود آمریکایی‌ها نوشتن تو خاطراتشون، میگن ما تعجب کردیم چرا این داره با اون بحث میکنه. ظریف رفت بهش گفت به تو چه ربطی داره، ما میخوایم امتیاز بدیم. وزیر امور خارجه روسی اصلا تعجب کرد، میگه مگه میشه تو همه امتیاز بدی؟ حداقل بحث نظامی نیار تو این. ظریف یقه‌اش گرفته بود، به جای که بره یقه اروپایی‌ها رو بگیره اونجا با نیش باز میرفت، اینجا یقه اینو گرفته بود، به تو چه ربطی داره، ما میخوایم امتیاز بدیم، تو نباید دخالت کنی. فکر میکنی کسی که اگه بره چنین قراردادی امضا کنه، برجام دور امضا کنه، حالا هر کس میخواد باشه، فرقی با ظریف داره؟ حداقل ظریف 3 سال طول کشید کشور رو اداره که معطل کرد، بعد رفت برجامو. پس این آقایون که 2 ماه نشده که اگه برن سراغ برجام، مطمئن باشید چین و روسیه هم نمیذارن که اونها کاری کنن به تو کنن و میگن نکن، ما خودمون این قطعنامه رو میخوایم. برخلاف صحبت‌های صریح رهبری که گفته آقا بحث غنیسازی و تنگی هرمز جزء مذاکرات نباید باشد. توی پیام قبلیش برید ببینید اینا جزء دستاوردهای ملی مثل خاک و ناموس وطنمون میمونن. الان 2-3 روز تو کشور رو افتادن این ور اون ور که تو این اجتماعات میگن که یه سری از این سخنراناشون رو افتادن، همین جریان وفاق، که آقا ما تنگی هرمز مال ما نیست که ما اصلا حق نداریم ازشون پول بگیریم، قانون نمیذاره. بهانه‌شون اینه که قانون نمیذاره. خب قانون که میخواست تصویب بشه، تو مجلس رو بستی، تو دار دسته آقای قالیباف مجلسش رو بستی، کی بست اینو؟ بعدم اصلا از قانون بالاتر پیامی که رهبر انقلاب داده، گفته آقا اینا جزء مباحث است که نباید مذاکره شه. مثل بخش اول مذاکرات بود تو پاکستان که هسته‌ای اصلا نباید مذاکره بشه. آقای قالیباف و عراقچی رفتن مذاکره کردن، 80 تا آدم هم با خودشون برده بودن اونجا، از هر گروه یه نفر برداشته بودن برده بودن که این گناه بیفته گردن همشون، یعنی نتیجه مذاکرات بیفته یقه همشون رو بگیره. و بعدم با اون افتضاح برگشتن. الان هم بحث همونه. ما امیدواریم که این دروغ باشه، یعنی آمریکایی‌ها که دروغ نیست، تلاششون دارن میکنن به این نتیجه برسن. امیدوارم این خبری که الان داره منتشر میشه که ایرانی‌ها به این سمت رفتن اشتباه باشه
دوستان ببینید هر کاری میخوایم بکنیم الان تا قبل امضای این توافق بعد انجام بدیم و اگر امضا شد دیگه یک مرحله میفته جلوتر و بعدش هم در شورای امنیت میرن، یعنی عملا میفتیم تو یک عمل انجام شده مثل برجام. اعتراض دارید فلان دارید، ما که با شخص عراقچی قالیباف که مشکلی نداریم که، اگر خدای نکردم اینو امضاش کنم فردا دیگه کاری از دست ما برنمیاد، محل اینام نمیذاریم، کاری بهشون نداریم، ضربهشون رو زدن. که من فکر نمی کنم آقای سردار قالیباف بخواد چنین کاری کنه، اصلا بعید میدونم کسی که سابقه انقلابی داره بیاد چنین ضربه‌ای به نیروهای نظامی ایران بزنه، من بعید میدونم. و الان ترامپ پیام داده گفته ما مزخرفاتی مثل همیشه گفته که من همیشه گفتم 90% حرفاش دروغ، اصلا محل بهش نذارید، تو کانالم گذاشتم، زیاد به جفنگیاتش اهمیت نده. اما اخباری از کانال‌های دیگه داره میاد که آقا ایرانی طرف ایرانی چنین چیزی قبول کرده. باید کاری کنیم که اگر خدای نکرده 1% هم چنین چیزی بیان شده باشه، حاکمیت جلوشو بگیره قبل از امضای توافق، نه بعد از امضای توافق. بعد امضای توافق کار خیلی سخت میشه. امیدوارم که اصلا چنین چیزی نباشه، چون ما از آقای قالیباف انتظار اینو ندارم. عراقچی هم چنین انتظاری ما نداریم. گفتم حتی ظریف و حسن روحانی چنین کاریو گردن نمیگیرن تو 90 روز یا 60 روز. هرگز چنین کاری که میرن 2-3 سال کشور رو معطل میکنن، فشار به مردم میارن، حالا به زور میکنن تو پاچه مردم مثل برجام. اما اینکه تو این نخبگانی بیاد تو چنین کاری تو این مدت کوتاهی انجام بده، اونم وقتی که مردم کف خیابون هستن پشت رهبری و نظام ایستادن، یه چیز خیلی عجیب و غریبه که ما در تاریخ انقلاب چنین به قولن سابقی رو نداشتیم. از بنی سعد بگیرید تا مابعد بنی سعد و ما قبلش بازرگان هم چنین کاری نکرده بودن که تو چنین مدت کوتاهی بخوان چنین ضربه‌ای به کشور بزنن. به همین دلیل عرض میکنم بعیده که آقای قالیباف این کارو کرده باشه. اصلا من شک دارم این حرف اصلا درست باشه. اما به هر حال خطری بود که باید عرض میکنم خدمت شما دوستان، قفل کردن توانایی و دستاوردهای یک کشور با قوانین شورای امنیت فقط محدود به برجام نیست. قبلا در مورد لیبی و جاهای دیگه هم این کارو کردن آمریکایی‌ها. یه چیزی هست که از قدیم الایام بوده، همیشه این کارو تکرار میکنن. قفل میکنن دستاوردهاتون، ازتون میگیرن و بعد اگه بخواید اون رو بشکنید اتحاد جهانی علیه شما تشکیل میدن. حالا شاید یه عده دوستان میگن خب تشکیل بشه، مگه چی میشه؟ خب بابا جون اگه هر بار بخوایم یه امتیاز بهشون بدیم، این همه هزینه بدیم، رهبرمون شهید بشه، بچه‌های دستگلمون شهید بشن و یکی بره دوباره مذاکره کنه یه امتیاز به دشمن بده، خب چه مرگی مونه؟ همون اول بریم تسلیم شیم دیگه. فقط داریم نوع تسلیم شدن رو داریم با شدت دردناک میکنیم، کشش میدیم. خب آقایون خودشون دارن میرن تسلیم میشن دیگه. این کار جز تسلیم شدن که نیست که. یه فکری بعد اتفاق بیفته، حاکمیت یه تکونی به خودش بده، تکلیفش رو روشن کنه دیگه. یا حداقل به مردم بگه آقا من دارم تسلیم میشم، اصلا میخوام تسلیم بشم برم، هر کس مخالفه به ما ربطی نداره، ما داریم تسلیم میشیم، به این صلاح رسیدیم. مثل همیشه هم به دروغ ببندید به ریش رهبر دیگه، بگید که همیشه خدا که آقا رهبری، ما با رهبری نمیدونم هماهنگ این اتفاق بیفته. چند سال از زمان حسن روحانی رو یاد گرفتید دیگه. آقا رهبری گفته ولی یواشکی در گوش ما گفته، تصویب امضا نکرده. بگذاریم. فقط خواستم این تحلیل مهم الان خدمتتون تقدیم کنم. بازم عرض میکنم بدون هیچ شوخی، واقعا اعتقادم اینه که امثال آقای قالیباف و عراقچی هرگز این کارو نمیکنن، اما صرفا چون خطری است که ما رو تهدید میکنه مجبور شدم بیام توی یک تحلیل فوری خدمتتون تقدیم کنم. ان شاءالله به زودی تحلیل‌های دیگه هم در خدمتتون خواهیم بود. لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. حتما لینک ویدیو با دوستانتون به اشتراک بذارید تا این خطر شنیده بشه و اگر خدایی نکرده کسی فکر به این سمت داره که این کارو کنه، جلوش گرفته شه. یا علی، خداحافظ شما.